دوستان رگ ترک مزد بالا اینا. سلام علیکم آقا. جریان از این قراره که دیشب ساعت 4 صبح هم به من هم به محمد هم به دوست تعریفات دیگه محمد امینی و 2 نفر دیگه زنگ میزنن هی میخوان اخواب بیدار کنن و اذیت کنن. فیلمش هم هست و در ادامه خواهم گذاشت. سلام. بارانی تویی؟ بارانی یار کم داره بیا دوست. ای دهنت اینقدر که نشی بگی اینا رو بگی اگر بنده برای ما تو برای شخصی ما که یک رگ حرومزادگی دارم اون زده بالا. نگاه کن آقای محمد امینی کار تمومه. وای الان کار نمیکنه تموم. وای مثل بعد از ظهر ساعت 7 صبح میگه 4 هم بزنم همه رو میذارم. بعد خلاصی که همچی کاری کرده. الان ساعت 7 صبح هیچ کی نیست تو خیابونا. هیچ کی. ساعت 7 صبح میخوام بریم جبران کنیم حالمون رو چی خوب کنیم. آقا بریم برای دهن سددی و دوم راگه دور دیدن مزد بارا خود لفتم نقشه خراب ندیم فقط در خونه شون هیچ کار دیگه یعنی نگاه کن فقط در خانه فقط در خانه. خب این بشر باید بیاد پایین. من دهنشو سرویس کنم و شما ببینید که چجوری قرار دهن این بشر سرویس میشه. زنگ بزن بخط گشت برو یک شوخی کردی برو مام یک شوخی کردم با دیگه الان در خانه تونده پایین. برو تو مگه نگفتی قهوه خوردی مثل ساعت گفتم برو کله بزنم برو کس خالی کس شعر میگی دور خالی کس شعر میگی. الو احمد الان میدونم ما به خاطر خانواده‌ات خود خراب نمی‌کنیم. میگم به خاطر خانواده‌ات کار من دیگه یک شوخی کردی بره با اسکرین‌شات مال سال 94 بود کفونی. اگه سال 94 تو گوشی داشتی اصلا داشتی. محمد امینی به چه بازی در نه دیگه اسکل دیگه. بیش قراره هیچی خیلی تو نمیگه همین الان برو پایین همینجا بزنم ولی باید صبر داشته باشی. صبر کلاغ نگاه ما باباشو نفهمیدم ولی خب ما همچنان ادامه خواهیم داشت. قطع کن دیگه اسکلم رو موزیه گفتم بده خودم زنگ بزنم بهش بیار کرده یه خواستم گفتم بابا اسنپ بیا کار کن درخواست بدم قطع کرد مال تو حرومزاده بعد مصطفی بارانی رو گایده مادیشه پاره شده بخند تا صبح تا برگشتن خندیدن صبح زنگ 4-5 بار رد دادم. خب رفت شده بودم می‌خواستم در مادرش جلو بس حرف بزنم اینو بگم صبح ما اصلا واسه شما اصلا خودشون زنگ مثلا کار نداشتم جون خودم داره زیر چیز نزنه چه پایدار از همه خاک اد مرتضی تنهایی دست ندارد صدا ندارد برات حالا باش آخه میگم داستان چه ترسیخ هم میتونم بازم نمیتونه گیره منو بخوری. باش تو در کل کیره منو نمیتونی اما خفه شدی که محمد گایدی ما دیگه ما همین گلچرا رو گفتی اومدم اینا که ما اصلا نمیخواستم محمد گو نخور محمد تو هیچ گوی نخوری در خانه ما آورده بس برا گوشیش ازش میگیرم استم زد رو بگیره همین فیلم ول دیگه بیا نه برا دو ایره نداری تو چرا خب بگیرش اون همین مستقیم سر کور برو سلام دوستا برای ماشین درش نیفا در باید محکم
آقایون داداشیا درت محکم‌تر ببر. درمون باید. یو سلام علیکم. آقا جبران انجام شد. پاورم دور داریم گفته. خوش بره. دریا بیرو دادی جلو لگی نرسید. بای بای بای. الان آسمت دوست. در عقب یو محمد بیا بیشی محمد. واسه میشی واسه دور یک بگو بخیر. بلند بگو گاه خوردم سوارت میکنم. بگو آقا بگو گاه خوردم بیاده بیا. یو آقا از ما کینه تر. از ما چی برا از ما کینه تر نیست. اصلا نه کینه ما اصلا ما کینه ای نیستم اصلا ما هیچی. خب یکی برا از ما آفتر نیست یعنی بخن آفت بکنین برا ساعته سر صبح جبران میکنه. 4 تمام. ساعت نمیشه ما داریم جبران میکنیم. 4 و نیم زنگ زدن الان برا ساعت چند 8 4 ساعت نمیشه. پیاده برگردن سخت برا تمام. برو کوچه ها رو برم ببینیم چی. نه نمیرم اون از خانه ماشین دارم برو آبکنه با دوست ندارم. حالا نخوردم الان خیلی خوشمزه و پاسا خوب مزهش همه برو با این اصلا رفاقت همینه. تمام برم آبکنه. یک باری چمون چیز خاصی نیست. تموم شد. آقای محمد امینی شما قرار این ویدیو رو نگاه کنید. ویدیو رو دیدی لایکت هم بزن روش. آره آقا بعد از اونی هم بزن. سر صبح جبران کنی آخه من این فکر از کجا در میاد؟ ما به در دانشگاه آزاد نمیخوریم. ما بریم شریف ما داریم شریف. این چه ذهنیه؟ چقدر خوشحالم. خدا یعنی به خود چقدر حالم خوبه. خیلی حالم خوبه. بی‌نظیره. لذت بخش نیست. سابسکرایب با صدامو برگشتم. به جون ننم دارم قسم بخورم. خب بخوری به تو راه خوری که بری بدبخت. برو ما هم بخوری که بری بدبخت. بگم تو هیچ گوهی نمیتونه بخوری. تو فلان ما هم نیست. تو گوه ما هم نیست. میشه زدیزد بیادبی اختلال در تربیت خانوادگی. الو چی؟ الان ما میدون فهمیدی رد کردم برا سپاه دارم. با خدا نمیام برا. با خدا نمیام. دوستان این سزای گندگوزیه. گندگوزی نکنید آقا. سر صبح ما دوتا رو سرسیخ نکنید. حالا آقا سزای گندگوزی نکنید آقا. مخصوصا با ما دوتا گندگوزی نکنید. ما دوتا ما خولیم آقا. ما دیوانه ما اوسم. ما کار زندگی زدیم بریم معمولیت. ما سر کلاس صبح نرفتیم. شاید حذف بشیم ولی ارزششو. به به چقدر گشنمه. به سر صبح جا خونه خودشون نونونه. بکن دوده بکن.
بچه ها فقط مخواستم پیدا بکنم امروز میزون